رباه عفوك إني للنور مدت يداي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك هرعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي، وإلى موائد جود مولاك هرعي. وإذا تأخر مطلب فلربما في ذلك التأخير كل المطمع. فاستانسي بالمنع وارعي حقه. رأس مجلس نشستند به خاطر همین تدبیر نیک، به خاطر اقدام نیک در ماه مولود نبوی طعام درست کردن و مسلمانان را دعوت کردن و به خاطر آنکه مردم فقط غذای مادی نه و غذای معنوی را هم حاصل کنند، مجلس موعظه و صحبت و قرائت قاری‌ها را تشکیل کردن، تبریک و تهنیت میگوییم و از درگاه خداوند متعال مسئلت او را داریم که پروردگار از جمیع بلا و گزندها حفظشان کند، در هر کجای باشند در حفظ امان الله ذوالجلال قرار داشته باشند. آمین. واقعا این ماه مولد نبوی است. خشا به حال مسلمانه که با آمدن این ماه بزرگ خشنود می شود. خشا به حال مسلمانه که برادرای خچه می روه خبر می گیره، محفل مجلس ها آراسته و همدیگر را دعوت می کنند. انشالله یقین است که هر کسی که به خاطر خدا همین عمل انجام میده، از برای ریای دنیا نه، از برای الله انجام میده، به خاطر خشنودی از رسول خدا صلی الله علیه و سلم این کار میکنه، فردا روز قیامت از شفاعت رسول الله صلی الله علیه و سلم پروردگاری بزرگ برخوردارش میگردونه. در کتاب معارج النبوه یک روایت اومده است، میگه که باره در خواب عباس ابن عبدالمطلب رضی الله تعالی عنه برادرش ابولهب در آمد. ابولهب و عباس هر دو عمکای پیامبر صلی الله علیه و سلم اند. اینا فرزندای عبدالمطلب اند. حضرت عباس اسلام قبول کرده بود. حضرت عباس مشاور پیامبر صلی الله علیه و سلم بود، محبوب حضرت بود. در هر کجای میدیدش میگفت یا عماه، ای عمک جان. حضرت به همین شکل مراجعت میکرد. اما ابولهب دشمن خدا و پیغمبر، اگر چنده که عمک پیامبر صلی الله علیه و سلم از فرزند بابا شای، اما ببینی اگر خدای تعالی که هدایتت نکنه راه حق پیدا کردن نمیتونی. سرسخت‌ترین دشمنای پیامبر صلی الله علیه و سلم بود. این بدبخت با حضرت پدرم بود. دو دختری رسول الله صلی الله علیه و سلم کیلم کرده بود برای پسراش. همین رقیه و ام کلثوم رضی الله تعالی عنهما زنهای عتبه و عتیبه فرزندای همین بدبخت بودن. ببینید وقتی که حضرت اسلامش آشکار کرد، مردم به سوی خدا خواند، از بغض و کینه و عداوت فرزنداش امر کرد که زناتون طلاق کنید. دخترای پیامبر صلی الله علیه و سلم طلاق دادن و این دو کس الحمدلله که نصیبه حضرت عثمان بوده است که ذوالنورین شوه. یکیش اول گرفت، بعد که از دنیا گذشت رسول خدا صلی الله علیه و سلم دختر دیگه به حضرت عثمان داد. اما این عتبه و عتیبه بسیار یک حال هزار قطعی مردگیان، یک تاش کشته شد، یک تاش همترین بخوری مرده است. اگه سخن درباره پدرشون ابولهب می رود. شب در خواب عباس در اومد، در خواب دادرش. حضرت عباس گفت که
چه حال داری؟ گفت بسیار حالم بد است. از 6 جهت در آتشم، از بالای سرم آتش، از زیر قدمام آتش، از همین 4 اطراف 4 گوشه آتش احاطم کرده است. به نهایت وضعیتم بد است. فقط در سحرای روز دوشنبه به خاطر آنکه به تولد محمد صلی الله علیه و سلم خرسند شده بودم، خداوند از میان همین 2 انگشتم، انگشت ابهام و انگشت سبابه، یک آبک شیرین اینجا پیدا میکنه، همون را میمکم اندکک آرام میگیرم. ببینید وقتی که حضرت صلی الله علیه و سلم از مادر تولد شد، الکی پدرش وفات کرده بود. 2 ماه در شکم مادر بود که پدرش گذشته است. و عبدالله را از بس که بسیار دوست می داشتند، حضرت تولد شدن زمان کنیز ابولهب که همونجا خدمت میکرده است با نام سویبه، تازه نزد سعیدش آمد. گفت یا سعید، زنی برادرت پسرچه تولد کرده، یک پسرچه نازنین ابو خونه را منور روشن کرد. ای همین فرط شادی و خرسندی گفت کنیز آزادت کردم. کنیز غلام به حد قیمت بدن، از برزگا و قیمت چو زیادتر بود. اما ببینید همین حقیقتا عبدالله را دوست می داشته است. کودکی تولد شد، کودکی بگیم از پدر یتیم، ملکی تولد شدن زمان یتیم، ایامی شادی و خرسندی همون کنیزه که آزاد کرد. او کنیز سویبه مادر رضایی پیامبر صلی الله علیه و سلم هم هست. حضرت شیر دادگی ای او را خدای تعالی نصیبش گردون که ایمان آورد به پیامبر صلی الله علیه و سلم، مسلمان مردگی ای. اگه این کافر بدبخت همون که ظلم عداوت کرد مرد است، فقط به خاطر آن که به تولد حضرت صلی الله علیه و سلم خرسند شده است، همون کنیز آزاد کرده است. پروردگار بزرگ براش نیاکنه در بین آتش جهنم از میان انگشتاش یا اوبک شیرین در روز دوشنبه پیدا میکرده است. خوشا به حال مسلمانه که حضرت واقعا دوست بداره، با آمدن ماه ربیع الاول خرسند شوه، سعی کنه که یک عمل خیری از خودش نشان بده، اصلا محبت خودش اظهار کنه، به هر راه و واسطه نباشد. انشالله یقین است که فردا روز قیامت رحمت پروردگار البته بالاش نازل می شود. از دستای مبارک حضرت صلی الله علیه و سلم در نزد حوض کوثر سیراب گردانده می شود و البته که از شفاعت پیامبر صلی الله علیه و سلم برخوردار می گردد. هیچ جای شک نیست. به خدا قسم اگر تمام کار دنیوی را کنیم، تمام عبادات داشته باشیم، شب تا سحر نماز بخونیم، همه روزه روزدار باشیم، اگر محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم در قلب نباشه، کار هیچه. هر یک مسلمان بزرگترین توشه ای که میتونه همراهش ببره انمی محبت خدا و پیغمبره. از این زیادتر توشه گرفته نمیتونه. امام بخاری روایت میکند، مرد میگه نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم اومد، گفت یا رسول الله متی ساعه، ای حبیب خدا قیامت کی قائم میشود؟ اگه ساعت قیامت پیغمبران هم نمیدونستن. آخه قل انما العلم عند الله. خداوند در قرآن در چندین موضوع میگه که ای حبیبی من با این مردمی که از قیامت پرسان میشوند بگو که علم در نزد پروردگاره، علم قیامت فقط الله میدونه. حضرت در پاسخ سوالش به سوال مراجعت کرد، گفت و ما اعددت لساعتی، برای همین روزی بزرگ تو چی تیاری داری؟ اینا از ساعتی رسیدنش میپرسی چی داری قطعی؟ او روزی هسته که خداوند متعال هر بنده را در نزدش قایم میداره، در روزی که نه حجاب است بین بنده و الله، نه یک ترجمان است. البته از نعمتها پرسیده میشه، لتسالون عن النعیم، تمام نعمتی که خدا برات داده است در نزد عرض میشود، بعد پرسانت میشود خداوند که در عوض چی آوردی؟ گفت یا رسول الله اعمالم به نهایت اندکند، من شرم دارم که همون چند رکعت نماز خوندگی و روزه گرفتگی و الحال مینت کنم و پیش رو بیارم، اما تمام وجودم از ناخن پا تا موی سر مالامال از محبت خدا و پیغمبره، حب الله و رسوله. پروردگار یا رسول الله گفت همین دستاویزی من، توشه من محبت الله و محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم. حضرت میگه گفت فانک مع من احببت، خشا به حالت گفت فردا همراه محبات حشر میشه.
کسی را دوست داشتی خداوند همراه همو حشرت میگردونه. راوی حدیث انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه است. خادم خاص پیامبر بود. از سن 7 سالگی تا 17 سالگی 10 سال خدمت حضرت صلی الله علیه و سلم کرده است. انس میگه فما فرحنا بعد الاسلام فرحا اشد من قول نبی صلی الله علیه و سلم فانک مع من احببت. از همین زمانی که اسلام نازنین قبول کردیم، نور اسلام کشورمون شهرمون منور کرد، هیچ وقت میگه اینقدر شاد و خرسند نشدیم آنچنانی که بعد بشارت پیامبر که فانک مع من احببت، ای مرد خدا به شک و شبهه فردا قطعی محبت حشر میشه. حضرت گفت فانا احب الله و رسوله و ابوبکر و عمر، زیرا که من الله دوست می‌دارم، رسول الله صلی الله علیه و سلم دوست می‌دارم، ابوبکر صدیق دوست می‌دارم، عمر فاروق دوست می‌دارم و ارجو ان اكون معهم و این لم اعمل باعمالهم. به همین خاطر اگر چند غیرت اونا را ندارم، علم اونا را ندارم، صداقت اونا را ندارم، تقواشون را ندارم، اما مادام که دوستشون می‌دارم، پیامبر صادق مصدوق بشارت داده است که ای مرد خدا تو قطعی محبت حشر میشه. ان شاء الله یقین دارم که خدای تعالی قطعا هم محبت حشر میکنه. الله سبحان الله. حضرت میگه لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده و ولده و الناس اجمعین. تا زمانی که ای مسلمانو هر کدام شما مرا از پدر و مادرتون، از فرزنداتون، از تمام بنی بشر بیشتر دوست نداره، ایمان تو کامل نمیشه. میخوای بفهمی که چقدر است قوت ایمانت، این همین را پیش نظرت بیار که آیا حضرت صلی الله علیه و سلم دوست میداری؟ از جانت بیشتر دوست میداری؟ از فرزندات زیادتر دوست میداری؟ از همین مال و ثروتی که خدا برات داده است بیشتر دوست میداری؟ اگر جواب مثبت باشه ان شاء الله ایمانت ایمان قویه مستحکمه. نه که اگر شک و شبهه داشته باشی وای به حالت. سعی کن.